تو این برنامه به معرفی 10 غذای عجیب ترکیه میپردازیم که ممکنه تعجب شما رو برانگیزه. پس با ما همراه باشین. اولین غذا شیردان. آیا این غذای خیابونی ترکی با ظاهر عجیب رو امتحان کردین؟ غذایی که شبیه آلت تناسلیه. طرز تهیه شیردان کار ساده‌ای نیست. ابتدا باید جدار شکم گاو یا گوسفند رو به خوبی تمیز کرد. بعد اون رو با برنج ادویه‌دار و سبزیجات معطر پر کرد و کل اون رو بخیه کرد تا در هنگام پخت خراب نشه. شیردان با جوشوندن روی حرارت زیاد پخته میشه. این غذای خیابونی رو با مقداری فلفل تند و زیره سرو میکنن. اگه به غذاهای ترش علاقه دارین، اون رو با یک لیوان آب شلغم یا ترشی میل کنید. غذای بعدی مونباره. مونبار شکمپر غذاییه که با پر کردن روده گوسفند با مواد مختلف پخته میشه. این یه غذای محلیه که خیلی ها عاشقشن. این غذای شکمپر بیشتر در مناطق جنوب شرقی و شرق آناتولی تهیه میشه و معمولاً در ماه‌های زمستون مصرف میشه. تمیز کردن روده ها که باید خیلی خوب انجام بشه به خودی خود کار پرزحمتیه. روده ها رو به مدت 24 ساعت در لگن‌های پر از آب و سرکه و نمک میذارن تا کاملاً ضد عفونی بشه. دستور پخت این غذا در شهرهای مختلف ترکیه کمی متفاوته. در واقع هم بلغور و هم برنج در پر کردن مونبار استفاده میشه و با پیاز، رب گوجه فرنگی، گوشت چرخ کرده یا جگر، بادام زمینی، نعنای خشک، فلفل سیاه مزه‌دار میشه و در آب رب گوجه فرنگی پخته میشه. اگرچه معمولاً گوسفندان برای پر کردن مونبار ترجیح داده میشن، اما مشاهده میشه که گاهی هم از گاو استفاده میکنن. غذای تعجب برانگیز بعدی کوچ یومورتاسیه. کوچ یومورتاسی که به معنای تخم گاو یا گوسفنده، یکی از غذاهای پرطرفدار در بین مردم ترکیه است. در واقع تخمدان گاو و گوسفند رو بعد از ذبح حیوان برای پخت و پز آماده میکنن و برای فروش عرضه میکنن. تخم قوچ یا گوسفند که معمولا در کله پاچه هم یافت میشه، عضوی از بافت نرم سفید رنگ با ظاهری لغزنده و مرطوبه که به کریستال هم معروفه. این تخم که لایه‌ای شفاف روی اون قرار داره، بسته به نوع حیوانی که ذبح میشه وزنهای متفاوتی داره. در حالی که تخم‌های گوسفند نر تقریباً 100 تا 150 گرم وزن دارن، تخم گاو تقریباً 1 تا 1.5 کیلوگرم وزن داره. تخم قوچ یا گاو رو در قصابی‌ها به راحتی میتونید پیدا کنید. این غذا حاوی مقادیر زیادی ویتامین آ و ویتامین‌های گروه B و مقادیر زیادی اسید فولیک، نیاسین، مس، فسفر و آهنه. این تخم که در مقایسه با سایر کله پاچه‌ها چربی کمی داره، منبع بسیار خوبی از پروتئینه. حالا این سوال مطرح میشه که آیا این تخم اسپرم انسان رو افزایش میده؟ از اونجایی که این تخم عضویه که در اون اسپرم تولید و نگهداری میشه، تصور میشه که تخم قوچ قدرت جنسی رو افزایش میده. با این حال هیچ مدرک علمی برای اثبات این قضیه وجود نداره، اما دلیل داشتن پروتئین، ویتامین و مواد معدنی بالا میتونه برای دستگاه تناسلی و همچنین برای تمام سیستم بدن مفید باشه. غذای بعدی دسر مرغه که بیشتر به جای غذا به یک دسر شبیه. در این غذا که از مرغ به عنوان دسر استفاده میشه، یکی از مشهورترین دستور پخت‌های به جا مانده از دوره عثمانیه. گردشگران خارجی که اون رو امتحان کردن معتقدن با وجود ترکیب عجیب مواد اولیه و دستور پخت پیچیده اون بسیار خوشمزه و دلچسبه. شاید بتونیم این دسر رو نوعی پودینگ ترکیه‌ای بدونیم. اگه میخواید بدونید چه مزه‌ای داره، باید بگم که شبیه حلیم دارچینی ایرانی خودمونه. غذای تعجب برانگیز بعدی که ممکنه حال خیلی ها رو به هم بزنه، کوکورچه. در قرنها پیش عشایر برای اینکه بتونن از تمام قسمت‌های دام‌های خودشون خوراک تهیه کنن، روشی رو برای طبخ اون اختراع کردن که امروزه از غذاهای مورد علاقه و خوشمزه ترکیه به حساب میاد. حالا ببینیم این غذای خیابونی محبوب در ترکیه چگونه آماده میشه.
ابتدا جگر سفید و گاهن گوشت رو با مقداری چربی در فلفل و آبلیمو و نمک مرینیت میکنن. پرده‌ای از چربی رو به دورش میکشن و سپس روده گوسفند رو مانند پیله به دورش میپیچن تا بر روی زغال یا اجاق گاز نریزه و انسجام ظاهری خودش رو حفظ کنه. بعد از اون به صورت افقی بر روی زغال یا اجاق میذارن و آرام آرام شروع به چرخیدن میکنه و میپزه. این غذا به صورت پرسی یا ساندویجی عرضه میشه. غذای بعدی که ممکنه حال شما رو به هم بزنه چی کوفته است. چی کوفته یا همون کوفته خام که از گوشت تهیه میشه. در ادامه بهتون میگم که چه اتفاقاتی ممکنه در تهیه این غذا بیفته که حال شما رو به هم بزنه. این غذا تاریخچه افسانه‌ای جالبی داره. گفته میشه که در زمان حضرت ابراهیم پس از خاموش شدن آتش هیچ آتشی روشن نمیشد. روایت دیگری هم وجود داره که چنین نقل میکنه که نمرود تمام چوبها رو برای آتش زدن حضرت ابراهیم جمع کرده بود و دیگه چوبی برای پخت و پز باقی نمونده بود تا زنان بتونن غذا درست کنن. برای همین چون آتشی در کار نبود، زنان سعی کردن تا با حرارت دستهای خودشون غذا رو بپزن. موادی که در کوفته خام استفاده میشه شامل بلغور ورز داده شده، پیازچه، ادویه‌جات و کمی گوشت خامه. این غذا با ورز دادن فراوون مواد با ادویه‌جات درست میشه که در همین ورز دادن مقداری از خامی گوشت گرفته میشه. البته در سال 2009 اتحادیه اروپا ممنوعیت‌هایی رو در رابطه با حذف گوشت خام ایجاد کرد که چی کوفته هم شامل این ممنوعیت‌ها بود. در این قوانین نباید از گوشت خام استفاده میشد. برای همین شرکت‌های تولید چی کوفته برای صادرات به بلغور و ادویه‌جات اکتفا کردند. فرایند تهیه این غذا ساده و آسونه و تنها با ورز دادن مواد به دست میاد و اگه به شکل نهایی غذا موقع سرو دقت کنید کاملا مشخصه که غذا در نهایت با دست درست شده و رد انگشتان آشپز در اون مشخصه. این غذا همراه با سبزیجات تازه و لیمو سرو میشه و اغلب اون رو روی چند برگ کاهو و یا یک تکه نان نازک میگذارند و نوش جان میکنن. این غذا در ترکیه هم طرفداران بسیار زیادی داره. غذا یا بهتر بگم دسر بعدی کونفه است. کونفه یه دسر سنتی خاورمیانه‌ایه که از خمیر رشته مانند نازک خیسانده شده در شربت شیرین با پایه شکر و لایه‌های پنیر، خامه یا آجیل تهیه میشه. یک داستان مشترک اینه که این غذا برای برطرف کردن گرسنگی خلیفه ها در طول ماه رمضان به توصیه پزشکان ساخته شده. روایت‌های مختلفی از سلسله فاطمیان مصر یا خلافت بنی امیه در سوریه وجود داره. همچنین در برخی متون تاریخی اوایل قرن دهم گزارش شده که تاریخچه این داستان از سلسله فاطمیان مصره. غذای بعدی لاهماجونه. لاهماجون یا پیتزای ترک ساده ترین و در عین حال یکی از خوشمزه ترین غذاهاییه که اخیراً راه خودش رو به برخی از روستاهای شمال غربی ایران هم باز کرده. مخفف کلمه لحم‌عجین به معنای گوشت و خمیره که از خمیر گرد و نازکی تشکیل میشه که روی اون گوشت چرخ کرده و سبزیجات خرد شده مانند پیاز و گوجه فرنگی و جعفری میریزن و میپزن. معمولاً روی اون رو لیموی تازه میریزند و لوله میکنند و با کمی ترشی و گوجه فرنگی و فلفل و پیاز و کاهو و بادمجون کبابی به همراه دوغ میل میکنند. چه شود؟ لاهماجون رو همون موقع که از تنور بیرون میارن باید میل کرد چون مزهش به تازگی و داغیشه. این غذا یکی از غذاهای ارزون قیمت ترکیه است. غذای بعدی پیده است. این غذا انواع و اشکال مختلفی داره. پیده یکی از طعم‌های مورد علاقه غذاهای ترکی و خاورمیانه است. پیده که به عنوان نان خمیر مسطح معروفه، نوعی خوراکیه که به راحتی در خانه درست میشه. پیده محلی که روستاییان ترکیه میپزن معمولاً در مغازه‌های واقع در خیابان‌ها فروخته میشه. این طعم اونقدر خوشمزه است که کلمات برای وصف اون کافی نیستن. هر چیزی رو میتونین در اون قرار بدین، مثل پنیر، سیب زمینی، سوسیس، اسفناج و غیره. اما به نظر من پیده با گوشت چرخ کرده یه چیز دیگه است. حتما باید پیده رو داغ بخورید. خیلی از ترک‌های محلی پیده رو همراه با چایی میخورن. گردشگرانی که از کشورهای خارجی میان و در نقاط مختلف کشور ترکیه اون رو میخورن، پیده رو به عنوان یک فست‌فود سالم و فوق‌العاده تحسین میکنن. و آخرین موردی که امروز میخوام بهتون معرفی کنم نان سیمیته که در واقع ترک‌ها به اون به چشم یک غذا نگاه میکنن. سیمیت معروفترین نان حلقوی در ترکیه است که پیشینه بسیار دور و درازی داره و پیدایش اون به زمان سلسله امپراتوری عثمانی در قرن 15 میلادی برمیگرده. در اون زمان سیمیت هم در سفره سلطان و هم در دستان کارگران جایگاه مخصوص خودش رو داشته.
سیمیت در فرهنگ ترکیه به عنوان یک پیشکش ارزشمند محسوب می شده، طوری که در ماه رمضان سلطان به عنوان افطار به سربازان محافظ خودش سیمیت هدیه میداده. مقرون به صرفه بودن و دسترسی آسون به سیمیت اون رو به یک غذای محبوب در ترکیه تبدیل کرده. در استانبول سیمیت رو میتونید از نانوایی‌ها، دکه‌ها، چرخ دستی‌ها و یا حتی از دستفروشانی که اون رو در سینی‌های بزرگ روی سرشون قرار دادن خریداری کنید و دسترسی به اون کار چندان سختی نیست. این سیمیت رو معمولاً مردم ترکیه همراه با چای سیاه میل میکنن. امروزه به عنوان صبحانه و عصرانه سبک در قهوه‌خانه‌های سنتی و ساحلی از اون استفاده میشه. جالبه بدونید که کلمه عربی سیمیت به معنای بلغوره. از اینکه ما رو همراهی کردید سپاسگزارم. اگر این برنامه مفید بود در اشتراک گذاری اون با دوستان خودتون کوشا باشید. اگر شما هم غذاهای جالبی رو سراغ دارید برام توی کامنت ها بنویسید تا در برنامه بعدی در مورد اونها صحبت کنیم. اگه خوشتون اومد لایک زیر ویدیو رو بزنید، سابسکرایب رو فشار بدید و دکمه زنگوله خطدار رو هم بزنید تا همیشه بتونید برنامه‌های من رو تماشا کنید. تا یک درود دیگر، بدرود.